بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث معجزات نبوی در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته به یک سری از معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده اشاراتی داشتیم و در این نشست می خواهیم به مورد دیگری از معجزات نبوی علیه السلام اشاره داشته باشیم. در نشست‌های گذشته اشاره داشتیم بر این که معجزات عدیدی، معجزات متعددی و متفرقی و در مورد مسائل مختلفی برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده، از جمله به سخن در آوردن حیوانات. این که یک حیوانی می آمد و با رسول الله علیه السلام وارد سخن و گفتگو می شد، و یا این که حیوانی می آمد و در واقع ایمان می آورد به رسالت رسول الله علیه السلام، و یا این که حیوانی می آمد و رسالت پیامبر علیه السلام تصدیق می کردند، و یا این که حیوانی می آمد و از تعامل بد صاحبش شکایت می کردند. و حتی در جانب جماد عرض شد در یکی از جلسات بر این که رسول الله علیه السلام یک منبر چوبی داشتند و زمانی که خطبه ایراد می‌فرمودند روی همان چوب یا همان تنه، در واقع همون تنه نخلی که بود، می‌ایستادند و خطبه ارائه می‌فرمودند تا در نهایت برای اون منبری جداگانه ساخته شد. اما زمانی که رسول الله علیه السلام همان منبر چوبی خودش، همان تنه نخل که مدتی در کنار او بود و پاهای مبارک خودش روی همان تنه نخل میگذاشتند و خطبه ایراد میفرمودند، اینجاست که پس از جدایی این تنه نخل، این منبر چوبی شروع کرد به آه و ناله و گریه، تا اینکه رسول الله علیه السلام دست مبارکش روی همان قرار دادند و آرام بخشید. و موارد دیگری که در نشست‌های گذشته به اون اشاره داشتیم. در این جلسه می‌خواهیم در مورد یکی دیگر از معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده اشاره داشته باشیم. به این روایت توجه بفرمایید و بعد از اون به شاهد اصلی قضیه، به همون در واقع اصل مطلبمون که در مورد این معجزه سخن میگوید اشاره خواهیم داشت. روایت چنین میگوید که یقول ابو هریره رضی الله عنه جاء رجل الى النبي صلی الله علیه و سلم فقال. راوی این روایت صحابی بزرگوار ابو هریره رضی الله عنه و ارضاه، و ابو هریره رضی الله عنه و ارضاه از شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام بودند. ابو هریره رضی الله عنه کسی بود که در واقع تقریبا در واپسین سالهای رسالت رسول الله علیه السلام در سال 7 هجری ایمان آوردند، اما در همین 3-4 سال اخیری که در رکاب پیامبر بودند و در محضر پیامبر در واقع مشرف شدند، از محضر گرامی رسول الله علیه السلام در زمینه فقه و حدیث و به طور عموم تمام فرمایشاتی که از جانب رسول الله علیه السلام میشنید اون را حفظ میکرد و به عنوان یک فقیه و به عنوان یک مجتهد و به عنوان یک محدث معروف شدند. ابو هریره رضی الله عنه از جمله
افرادی هستند که به مکثرین در حدیث معروف می باشند. بیش از 5000 حدیث رضی الله عنه از سرور خودش رسول الله علیه السلام روایت کردند. ابو هریره رضی الله عنه ملازمت این چند سالش با پیامبر علیه السلام در واقع اون را به یک اندوخته علمی، به یک ظرف علمی، به یک سرمایه عظیمی از علم مبدل نمود و با نهایت امانت علمی اون چیزی که از سرور خودش رسول الله علیه السلام شنیدند حفظ نمودند و سپس برای نسل‌های بعدی بازگو فرمودند. ابو هریره رضی الله عنه همونطوری که عرض شد از مکثرین در حدیث می باشند و هر کلمه‌ای، هر جمله‌ای، هر روایتی که از رسول الله علیه السلام می شنیدند حفظ می کرد و از یک حافظه قوی و از یک هوش و ذکاوت بالایی برخوردار بودند و این هم برمیگردد به یک معجزه دیگری و اون به برکت دعای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برای ابو هریره. باز هم پیامبر علیه السلام برای ابو هریره رضی الله عنه دعا می‌فرمایند و اینجاست که دعای پیامبر در مورد ابو هریره رضی الله عنه استجابت شد و در نهایت ابو هریره به این شخصیت بزرگی مبدل شد و داستان و ماجرای ابو هریره رضی الله عنه با مادرش در یکی از نشست‌های گذشته هم در واقع به طور کافی وافی عنوان شد. ضمن این که ابو هریره رضی الله عنه خودش به دین اسلام مشرف شدند و در این چند سال ملازمت شدیدی و نشست و برخاست دائمی داشتند با رسول الله علیه السلام تا اینکه یک سرمایه حدیثی عظیمی بیاموزند از سرور خودش علیه السلام و در نهایت به برکت دعای رسول الله علیه السلام همانطوری که عنوان شد هر آنچه که میشنید در جا حفظ میکردند. در نهایت هنوز مادرش بر کفر بود. اینجاست که درخواستی داشتند یا رسول الله برای مادرم، برای خوشبختی مادرم، برای اینکه مادرم ایمان بیاورد دعا بفرما. و اینجاست که باز هم همین معجزه دیگری تحقق می‌یابد و پیامبر علیه السلام در مورد مادر ابو هریره دعا می‌فرمایند و اینجاست که باز هم دعای رسول الله علیه السلام در مورد مادر ابو هریره استجابت می شود و ایمان می آورند. و اینجاست که ابو هریره رضی الله عنه از شدت خوشحالی باز می گردند به سرور خودش علیه السلام و گریه کنان داستان و ماجرا برای او تعریف می کنند. پس توجه بفرمایید که ابو هریره رضی الله عنه یکی از اصحاب ممتاز رسول الله علیه السلام می باشند و در اینجا راوی همین روایت می باشند. میگوید که یقول ابو هریره رضی الله می فرمایند که جاء رجل النبی صلی الله علیه و سلم فقال. ابو هریره شاهد قضیه است، در واقع این ماجرا مشاهده فرموده. میگوید که نزد پیامبر علیه السلام نشسته بودیم، شخصی خدمت پیامبر علیه السلام مشرف شد. جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني تزوجت امرأة. این شخص زمانی که وارد شد به پیامبر علیه السلام فرمایش دادند که یا رسول الله من ازدواج کردم. إني تزوجت امرأة فقال هلا نظرت إليها فإن في أعين الأنصار شيئا. پیامبر علیه السلام در اینجا زمانی که اون شخص چنین گفتند که یا رسول الله من ازدواج کردم، پیامبر علیه السلام فرمایش دادند که آیا به همسر خودت، به همین
زنی که با او ازدواج کردی به خواستگاری و رفتی، آیا به او نگاهی انداختی؟ اینجاست که بعد میفرماید هلا نظرت الیها فان فی اعین الانصار شیئا قال قد نظرت الیها. اینجاست که این شخص گفت بله من به این در واقع همسر خودم که اون رو انتخاب کردم قبل از اینکه با او ازدواج کنم به او نگاهی انداختم. حال در این در واقع فرمایش معجزات زیادی مشاهده می شود. در این فرمایش اینجاست که یک آموزش نبوی است برای امت اسلامی به طور عموم. هرچند که فرمایش رسول الله علیه السلام در اینجا در واقع یک گفتگویی است بین او و بین یکی از شاگردان خودش، یکی از صحابه کرام رضی الله عنهم باشند، اما همین قضیه به همین مسئله به همین فرمایش به عنوان یک مسئله فقهی در کتاب‌های فقهی و در کتاب‌های حدیثی به عنوان حدیث ثبت و ضبط و قید شد. و اینجاست که در شریعت اسلامی اینجاست که به عنوان یک قانون اسلامی همین عنوان شد. یعنی اینکه زمانی که اون چیزی که مسائل فقهی که برداشت هایی که از این روایت علمای بزرگوار ما چه استنباط کردند، یکی این که مستحب است برای شخصی که بخواهد خواستگاری کند این که این دو خواستگار، این دو پسر و دختر همدیگر قبل از اینکه صیغه عقد خونده شود، قبل از اینکه با یکدیگر ازدواج کنند، همدیگر را ببینند، طبق این روایت و طبق روایت های دیگری که در کتب حدیثی چه عنوان شدند. پس مورد اول این است که رؤیت همدیگر. مورد دوم چرا که دین مبین اسلام به این تأکید دارد و یکی از مستحبات در اون عنوان می شود و چرا که رسول الله علیه السلام به شاگرد خودش می فرمایند هلا نظرت الیها، آیا به در واقع این زن یا همین دختری که به خواستگاری و رفتی و نگاهی بو انداختی. اینجاست که دین مبین اسلام دین روشنی است. دین مبین اسلام یک دین پاکی است، دینی است که هر معامله‌ای که در او انجام میگیرد بایستی که واضح و روشن باشد، اغماضی در کار نباشد، لبسی در کار نباشد، همه چیز بایستی که واضح و روشن باشد. و از جمله در واقع عقد و پیمانهای مهمی که بسته می شود و همانطوری که در قرآن کریم به تعبیر میثاقا غلیظا عنوان شده است، یعنی این عقد ازدواج یک قرارداد ناگسستنی است. این عقد ازدواج یک عقد و پیمان محکمی است طبق آیه قرآن کریم. و اینجاست که پس به همان گونه که در سایر معاملات زمانی که بین دو فرد مسلمان یک معامله خرید و فروشی صورت میگیرد، اون کالای مورد خرید و فروش بایستی چه معلوم باشد، مجهول نباشد، بایستی که اون خریدار همان در واقع همان جنس، حال ماشین باشد، کالای دیگری باشد، هر چه باشد، این که در واقع اون را مشاهده کند، صفات او، خصال او، حالات ظاهری اون جنس برای خریدار بایستی چه یعنی مشاهده شود به طور واضح و روشن، این جنس ببیند و سپس مختار است آیا این جنس اختیار کند و یا اینکه اون را ترک و رها کند. همین عقد ازدواج هم هلا نظرت الیها باز هم بدین شیوه است، بایستی که به طور روشن این دو فرد هم دیگر نگاه کنند و پس از اون تصمیم خودشان میگیرند تا اینکه غشی و غلی و در نهایت سوء تفاهمی پیش نیاید، تا بعد از مرحله ازدواج
یک نوع محبت، یک نوع مهربانی و الفت بین این دو زوج ایجاد شود، نه اینکه در واقع چنان که همدیگر ندیده باشند و الان ازدواجی صورت بگیرد، پس از ازدواج الان یکی از این دو در واقع نسبت به دیگری تمایلی نداشته باشد، اظهار محبتی نداشته باشد، اینجاست که زندگی به هم میخورد، اینجاست که زندگی دچار آشفتگی می شود. از این بابت رسول الله علیه السلام در این روایت و در روایت های دیگری فرمایش دارند که این دو زوج بایستی قبل از ایجاد عقد ازدواج بایستی همدیگر را ببینند. هلا نظرت الیها فان فی اعین الانصار شیئا. و این هم اشاره کنم برای اینکه این یسر و سهولت دین اسلام میرساند، یسر و سهولت دین اسلام میرساند، برای اینکه دین مبین اسلام دینی است که در این جانب از قضایا بیشتر جنبه یسر و سهولت در نظر میگیرد تا سختی و دشواری ها و الی آخره. و از این بابت روایتی داریم که رسول الله علیه السلام هرگاه در مورد دو امری، بین دو قضیه، دو مسئله یکی انتخاب میکردند، آسانترین انتخاب میکردند و این یسر و سهولت در دین مبین اسلام میرسانند. حال اجازه شریعت اسلامی به این دو شخصی که میخوان با یکدیگر ازدواج کنند، این اجازه ای که میدهد که همدیگر را ببینند، این یک نوع یسر و سهولتی که در اسلام می باشند. هلا نظرت الیها فان فی اعین الانصار شیئا. بعد قال قد نظرت الیها قال على كم تزوجتها فذكر شيئا قال كأنهم ينحتون الذهب والفضة من عرض هذه الجبال ما عندنا اليوم شيء نعطيكه ولكن سابعثك في وجه تصيب به. اینجاست که رسول الله علیه السلام از او سوالاتی داشتند و در واقع در مورد تکالیف ازدواج، در مورد اون مهریه‌ای که در مورد این ازدواج در نظر گرفته شده، کلا این سوالهایی که از این شخص پیامبر علیه السلام داشتند و در نهایت پیامبر علیه السلام راهنمایی‌های لازمی هم ارائه دادند. پس اجازه بفرمایید همین موضوع به اتفاق یکدیگر به نشست آینده واگذار کنیم و اونجاست که همین حدیث به اتفاق یکدیگر شرح و توضیح دهیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.